مواد لازم: کره 4 قاشق غذاخوری، روغن 1 قاشق غذاخوری، پیاز خرد شده 2 عدد، سیر رنده شده 4 عدد، قارچ خرد شده 750 گرم، پودر آویشن 1 قاشق چایخوری، آرد ساده 6 قاشق غذاخوری، آب سبزیجات و یا آب مرغ 4 پیمانه، فلفل سیاه پرک شده به میزان دلخواه، خامه 1 پیمانه، جعفری خرد شده 1 قاشق غذاخوری. دوستان کره رو به قابلمه اضافه کنید، روغن رو هم اضافه کنید، اجازه بدید کره آب بشه. بعد از اینکه کره آب شد پیازتون رو اضافه کنید، مقداری تفت میدیم تا پیازامون نرم بشه. دوستان بعد از اینکه پیازامون مقداری نرم شدن، سیر رنده شده رو اضافه کنید، مقداری تفت میدیم برای چند ثانیه. خب دوستان بعد از چند ثانیه ما قارچمون رو اضافه میکنیم. دوستان شما هم از قارچ سفید میتونید استفاده کنید، هم از قارچ قهوه‌ای میتونید استفاده کنید. دوستان قارچا رو کم کم مخلوط بکنید تا آب بندازه، نرم بشه و حجمش کم بشه. نکته مهمی که راجع به قارچ دوستان باید بگم این که بعد از اینکه قارچ رو شستین حتما پایه قارچ که ته قارچ رو بگیرید با دستتون و دور بندازید و قارچ رو اسلایس کنید به این شکلی که میبینید و اضافه کنید. قارچ رو با پایه خورد نکنید. دوستان من یه رسیپی دیگه برای سوپ قارچ دارم تو کانال، جزو اولین رسیپیایی بود که آپلود کردم، ویدیوشو براتون میذارم تو قسمت توضیحات میتونید ببینید. اونم خیلی خوشمزه است، کاملا یه دستور جذاب و متفاوت دیگه داره. این در واقع کریم آف مشروم به انگلیسی گفته میشه، اینم فوق العاده خوشمزه است. بعد از اینکه قارچمون مخلوط شد و مقداری حجمش گرفته شد، آویشن رو اضافه کنید. من 1 قاشق چایخوری اضافه میکنم، شما اگه طعمش رو دوست دارید میتونید بیشتر هم اضافه کنید. کاملا مخلوط کنید تا قارچ تفت بخوره و حجمش کاملا کم بشه. دوستان همونطور که میبینید قارچمون کاملا آب انداخته. اجازه بدید مقدار دیگه تفت بخوره تا مقداری از آبش کم بشه، حدود 5 دقیقه. خب دوستان 5 دقیقه بعد همونطور که میبینید قارچ کاملا نرم شده. در این مرحله به میزان لازم نمک اضافه کنید. دقت کنید ما قرص سبزیجات و یا قرص مرغ اضافه میکنیم و ممکنه نمکش زیاده از حد بشه، پس نمکش رو دقت بکنید. فلفل سیاه پرک شده دوستان هر چقدر که میخواین میتونید اضافه کنید طبق ذائقه. آردتون رو اضافه کنید، مواد رو کاملا مخلوط کنید. فوق‌العاده رسیپی ساده و در عین حال خوشمزه‌ای هستش و خیلی هم سریع درست میشه. خب دوستان وقتی تمام مواد مخلوط شد، آب سبزیجات و یا آب مرغ رو اضافه کنید. کاری که من کردم 2 تا قرص سبزیجات رو داخل آب گرم حل کردم و به این شکل اضافه کردم. مواد رو کاملا مخلوط کنید. دوستان در این مرحله در قابلمه رو بذارید ریز ریز بجوشه تا سوپ مقداری غلیظ بشه. سوپمون غلیظ شده، برای من غلظتش کاملا مناسبه. اگه دوست دارید میتونید یه ذره بیشتر غلیظ بشه ولی برای من اوکی هستش. سوپ از روی حرارت برمی‌داریم. اجازه بدید سوپ از جوشش بیفته و بعد خامه رو اضافه میکنیم. توی رسیپی اوریجینالش فقط خامه هستش 1 پیمونه، ولی اگر شما دوست داشتید میتونید نصف این مقدار رو شیر گرم و نصفش رو خامه اضافه بکنید، هیچ فرقی نداره، ولی من خامه اضافه میکنم. به میزان دلخواه مقداری جعفری خرد شده هم اضافه کنید و مخلوط بکنید. دوستان در این مرحله میتونید مزه سوپتون رو چک بکنید. اگر آویشن خواستید بیشتر بزنید میتونید بزنید، اگر خواستید نمکش بیشتر باشه میتونید بزنید، فلفلش به همین شکل. اگه بخوام بهتون یه آیدیا برای سرو این بدم، با نون سیردار و کره‌دار خیلی خوشمزه میشه. نون توست شده که یه مقدار کره و سیر بزنید یا از این حاضریا بگیرید، فوق العاده میشه اگه با اون سرو کنید.
اگرم دوست دارید میتونید آب لیمو هم بهش بزنید. مجلسی ساده و راحت و سریع حتما امتحان بکنید و لذت ببرید.